آدم توبه بکند و برگردد به سوی خدا، عقیده خودش را درست بکند و عقیده اون عده از مردم را که خراب کرده، اون همه مردم را که این رفته شعار داده، در اونجا در تظاهرات رفته یا منبر رفته یا مقاله نوشته، دیگر جبران نمودن اونها لازم و ضروری هست. از این لازم نمی آید شما فکر بکنید کسی بگوید که این تضعیف کشور شیعی و دولت شیعی هست. این نیست بینندگان محترم. آن چیزی که موجب ضعف دولت شیعه و کشور شیعه شده همین نظام ولایت فقیه است. نه تنها خود دولت شیعه و کشور ایران از نظام ولایت فقیه بزرگترین ضربه ها را خورده، خود مذهب، خود تشیع و پیشرفتی که تشیع میتوانست داشته باشد بزرگترین ضربه را که خورده از این نظام کثیف و از این جماعت منحرف خورده. کسانی که دلسوز کشور ایران هستند نباید فکر بکنند که الان مصلحت این است که سکوت بکنید